به آموزش امروز خوش اومدید. بازم اومدم با ادیت با برنامه پیکسارت. سلام، امیدوارم کارتون خوب باشه. امروز قراره که ما این عکس رو تبدیل کنیم به این عکس. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. قبل از آموزش لطفا این ویدیو لایک کنید، در مورد ویدیو نظر بدید و کانال یوتیوب منو سابسکرایب بکنید. خب بریم برای آموزش. خب این ویدیو هم تموم شد. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه این ویدیو دوست داشتید لطفا لایک کنید، در مورد ویدیو نظر بدید و کانال یوتیوب منو سابسکرایب بکنید. تا ویدیوی بعد، خداحافظ.